شینزو آبه طولانی ترین دوران نخست وزیری را در ژاپن داشت. برای اطلاع از تازه ترین جزئیات در مورد ترور نخست وزیر پیشین ژاپن و واکنش ها به آن، توماج تاهباز از کره جنوبی همراه ماست. توماج، بیشتر از تو بشنویم در رابطه با مضمون این حمله و اینکه آخرین تحولات چی بوده در ژاپن بعد از درگذشت آقای آبه. بر اساس اون چیزهایی که بازجویی ها از یاماگامی زاره به آقای شینزو آبه نخست وزیر پیشین ژاپن نشون میده و به رسانه ها درس پیدا کرده، یاماگامی گفته که به یک گروه یا یک فرقه ظاهرا مذهبی کینه داشته. این گروه زندگی خودش و خانوادهش رو تحت شعاع قرار داده، به خصوص بر زندگی مادرش تاثیر گذاشته و اون رو به خاطر صدقه یا هدیه هایی که به این گروه داده ورشکسته کرده. باز هم به گفته آقای یاماگامی او قصد داشته و رهبر این گروه یا فرقه مذهبی رو بکشه، اما ظاهرا دسترسی بهش نداشته. با اطلاع وزید سفر آقای آبه را هدف قرار داده به قصد کش. چرا؟ چون باز هم به گفته یاماگامی زارب، به نظر او شینزو آبه حامی و مبلغ این گروه یا فرقه مذهبی بوده. این گروه یا فرقه مذهبی چی بوده تا این لحظه اطلاعی در دست نداریم، فقط گفتن که یک گروه یا یک فرقه مذهبی. البته اینکه اساسا آقای شینزو آبه ارتباطی به یک گروه یا فرقه مذهبی هم داشته مشخص نیست. اینها اظهاراتی است که از بازجویی یاماگامی به رسانه‌های ژاپنی درس پیدا کرده. درست دقایقی پیش پلیس اعلام کرد که از آن میکنه احتمال داره در وضعیت حفاظت از شینزو آبه مشکل وجود داشته. در اون لحظه در شهر نارا، جایی که زادگاه زارب هم بوده، او دست فاصله بسیار نزدیک از پشت سر به آقای آبه نزدیک شده و یک با اسلحه دستسازی که 40 سانتر طول داشته او رو هدف قرار داده دو بار و کشتتش. و پلیس هم از آن کرده که به نظر میرسه مشکلات حفاظتی و امنیتی در کل روند وجود داشته. مرگ شینزو آبه زمین لرزه سیاسی در حزب حاکم لیبرال دموکراتیک که او رهبر مهمترین جبهه بندی یا مهمترین تشکل داخلی حزب لیبرال دموکراتیک بود. از اهمیت این تشکل اینقدر بگم که فومیو کیشیدا نخست وزیر فعلی در سلسله مراتب در رده چهارم از نظر جبهه بندی قرار داده. آقای شینزو آبه اگر نه مهمترین بازیگردان سیاسی حزب لیبرال دموکراتیک بود، دست کم یکی از مهمترین اونها بود و مرگ او و خلع او دست کم در شرایط فعلی در روزهای پیش رو و احتمالاً هفته‌های پیش رو یک به اصطلاح زمین لرزه و یک تحولات سیاسی رو احتمالاً با خودش در حزب لیبرال دموکراتیک همراه خواهد داشت. انتخابات هم قرار فردا، انتخابات یکی از دو مجلس پارلمان ژاپن برگزار بشه و به هر حال البته انتظار نمیره که حزب لیبرال دموکراتیک شکست بخوره. از قبل از مرگ آقای آبه هم نظرسنجی‌ها نشون دهنده اقبال گسترده به حزب لیبرال دموکراتیک بود. توماج تاهباز از کره جنوبی، ممنونم از توضیحاتت.